مواد لازم. اینجا من آرد دارم به همراه خرفه، وانیل، پودر کاکائو، روغن جامد، پودر قند، روغن مایه، پودر هل به همراه زعفرون دم کرده غلیظ. خب با روغن جامد و پودر قند کارمونو شروع میکنیم. این مرحله رفقا خیلی مهمه، هرچی اینو بیشتر بزنید کیفیت شیرنیتون بالاتر میره. اولش یه خورده با قاشق و روغن قاطی بکنید. کسایی که همزنم ندارن میتونن با دست این کارو بکنن، منتها خب باید خیلی بزنن دیگه، یه خورده زحمتشون زیاد میشه. اینو اولش یه خورده با قاشق قاطیش میکنم که همزنو میزنیم خیلی نپاچه این ور اون ور. نازی همیشه به من میگه آشپزی میکنی خیلی دورو برو پخش و پلا میکنی و به قول معروف آشپزخونه رو به هم میریزی. خب حالا با همزه دقت هم داشته باشید که همزن رو توی انواع اقسام شیرنی ها و کیک ها رو به یه جهت بزنید. این کار باعث میشه که در نهایت پف و کیفیت شیرنیتون خیلی بهتر میشه. نگاه کنید انقدر هم میزنیم تا به این بافت برسیم و این نتیجه رو داشته باشیم. بعد روغن مایه رو اضافه میکنیم به همراه وانیل و پودر هل. دوباره یه چند دقیقه هم میزنیم تا قشنگ اینا با هم دیگه مخلوط بشن. خب حالا الان وقتشه که آردمون رو آروم آروم بهش اضافه میکنیم. نگاه کنید انقدر همش زدیم که دیگه این رد همزن میمونه روی خمیرمون. حالا دیگه اینجا بستگی داره خودتون چقدر بخواید کاکائویی درست کنید، چقدر بخواید زعفرونی درست کنید، چقدر بخواید سفید وانیلی ساده داشته باشید. من حالا اینجا خمیرمو تقریبا تقسیم بر سه میکنم. بافت خمیر رو نگاه کنید چه قوامی داره. این میشه یه قسمتش، این هم میشه یه قسمت. خب این هم که میشه چیزی که سفیده و این سفیداش هم خیلی بامزه است. خب اینو میذاریم کنار. زعفرون رو دقت کنید، زعفرون رو باید غلیظ باشه و کم اضافه کنید، زیاد اضافه نکنید. نکنید یه کوچولو زعفرون بهش اضافه میکنم در حد همینقدر به همش بزنید که قشنگ رنگ بگیره. با حوصله قشنگ این کارو از یه جهت انجام بدید که شیرنیامون رنگش خوب بشه. این از رنگ زردش. خب حالا میایم پودر کاکائو رو اضافه میکنیم به این یکی. حالا دیگه هر چقدر دلتون میخواد میتونید به این پودر کاکائو بزنید که رنگش تیره یا روشن بشه، فقط خوب همش بزنید که خودشو قشنگ پودر کاکائو باز کنه. بریم حالا سراغ پر کردن قیفمون. یه مایتابه رو برمیداریم، کفشو یه مقدار روغن میزنیم، کاغذ روغنی میخواییم، منتها زیر کاغذ روغنی هم یه کوچولو چربش بکنید که خیلی
راحت این شیرنیامون از کاغذ روغنی سوا بشه. من این کاغذ روغنی رو برش دادم واسه کف این ماهیتابه. بذارید این خوابش از این ور اینجوری بذاریم که اذیتمون نکنه. خب روش هم دوباره یه کوچولو از این اسپری روغنا، بهتون گفتم قبلا درست کنید تو آشپزی خیلی کارتون ساده و آسون میشه. خب این از ظرفش، این میره کنار. حالا قیف ها میخواید پر کنید، یه لیوان بذارید زیر قیفتون. اینجوری که بذارید نگاه کنید، با این حرکت خیلی راحت میتونید قیف رو پر کنید. خب از این موادمون میریزیم داخلش. حالا دیگه بسته به ظرفتون رو چقدر میخواید درست کنید دیگه متفاوت. این از این، هوای قیف رو بگیرید. خب اینو میاریم اینجا، نگاه کنید بچه ها دستتونو من از این بر میزنم که تو تصویر خوب معلوم باشه. دستتونو نزدیک به کف میکنید، نگاه کنید میزنید، یه ذره میچرخونید میاید بالا. خب بغلیش هم فقط با فاصله هم بزنید ها، نها کنید. این شده از شیرنیامون. حالا روشونم میتونی با یه کوچولو از این خرفه ها دیزاین کنیم. ببین چه شیرنی های خوشگل و آسونی خودتون میتونید واسه عید درست بکنید با موندگاری بالا. اینو میذاریم روی گاز. کسایی که روی گاز میخوان بذارن یه شعله پخش حتما بذارن زیرش. درجه گازم خیلی ملایم، یعنی متوسط رو به کم نه رو به زیاد میذارید. یه دمکنی خوبم میذارید درش، قشنگ در مایتابه. اینو میذارید تقریبا یه 40 دقیقه، نیم ساعت تا 40 دقیقه زمان میبره تا شیرنیاتون آماده بشه. فقط حواستون باشه زمانی که از رو گاز ورش رسید و شیرنیتون آماده شد به هیچ وجه بهش دست نزنید. باید درشو وردارید بذارید تو دمای محیط 2 ساعت ازش بگذره و اینا خورد خورد میشه. 2 ساعت ازش بگذره بعد خیلی آروم به اون ظرفی که میخواید منتقلش کنید. خب اینم از شیرنیای عید ما که درستشو کردین. شما میتونید میگم سایز و اندازهشون رو هر جوری که دوست دارید بزنید. به نظر من سایزشو یه خود کوچیک‌تر بزنید هم به صرفه تره هم بهترم در میاد. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که عید نوروز بتره کنید و خیلی بهتون خوش بگذره، در کنار هم لذتشو ببرید. به یاد منم باشید، یادتون نره که جاتون اینجاست. تا درود دیگه، بدرود.